سلام به همگی. بعد از ظهر هم از اکثرا ولی مترجمه‌مون اکثرا وسط شبشونه. اینجا هم خیلی زوده، ساعت صبح زوده. خیلی خوشحالیم که میبینیمتون و با هم دیگه ارتباط برقرار میکنیم. اجازه میدین اول اسکنتون کنیم؟ سرتون تبدیل به یک حباب زیبایندانی. با این حباب برین از جهان رد بشین، از یه سری لایه های نورانی رد بشین، از این نور طلایی رد بشین، از این رد بشین، از این ماده ژله‌ای. و حالا میرسیم به این نور سفید سفید مورمور کننده. عشق بدون شب بذارین تمام وجودتون رو پاک کنین و اینجا بگین خدای متشکرم به خاطر زندگیم. یه نفس عمیق بکشید، چشماتون رو باز کنین. فکر کنم این وبینار خوشبینی به جای بدبینیه. فکر کنم امروز همین رو داریم انجام میدیم. و من خوشم میاد که تو باور داری امروز داری این کار میکنم. آره خوبه. هر وقتی که داریم راجع به این صحبت میکنیم که با چه انرژی داریم خلق میکنیم، هر دو تای این موضوع ها خوشبینی و بدبینی میتونن مشکلات خودش رو داشته باشن، ولی من میخوام اول راجع به این حرف بزنم چرا انرژی خوشبینی رو ما درست راجبش فکر نمی‌کنیم، تعبیر اشتباهی ازش داریم. ما هممون شنیدیم که همه راجع به این تمثیل لیوان نصف پر و نصف خالی شنیدیم، به عنوان یه دیدگاه و چشم‌انداز راجع به زندگی. یه چیزی که به نظر من جالبه راجبش اینه که هر شرایطی وضعیت خاص خودش رو داره، ولی وقتی ما خوشبینیم یعنی که داریم تمام ابزارهایی که توی شرایط داریم رو درک میکنیم. اونایی که فکر کنن لیوان پر نصفش فکر کنن خیلی خوشبینن، بعد اون وقت زندگی میکنن و بعد با آدمای دیگه برخورد میکنن و شرایط دیگه، اون شرایطی که چیزایی که دارن آشکار سازی میکنن اتفاق میفته و همه چی تغییر میکنه. و اون وقته که ما میفهمیم که آیا توی ارتعاش بالای خوشبینی هستیم یا ارتعاش پایین تری ازش. و اگه توی انرژی پایین تری داریم حرکت میکنیم، اونجاست که میریم شروع میکنیم وارد بدبینی شدن، درگیری عصبیت و خشم میشیم. بعضی وقتا آدما میگن من بدبین نیستم، من دارم واقعیت جریان رو میبینم و میگن که ما با اینجوری باید باشه همه چی، نه یه جور دیگه. و هم همه این لحظه های زندگی ما، هر جایی که شما تعبیر بکنی که چه اتفاقی داره میفته، شما داریم با همون انرژی پاسخ میدین به دنیا و داریم فشارها، انرژی ها و صحبت هایی که دور و برمون اتفاق میفته رو پروسس میکنیم. این قطعه خیلی خیلی کوچولوی اطلاعات، میلیون ها قطعه اطلاعات رو داریم پروسس میکنیم. وقتی که داریم راجع به خوشبینی و بدبینی صحبت میکنیم، در واقع داریم راجع به ارزش حقیقت خودمون صحبت میکنیم. اگه شما واقعا خوشبین، شما باید ارزش خودتون رو بدونین. شما باید بدونین که توی یه لحظه خیلی به خصوص شما خلق شدین که بیاین توی این زندگی داره قسمتی از این جهان باشین و نباید چیزی فرصت اینو بهش بدیم که ارزش ما رو ازمون بگیره. مثلا ما یه اون موارد یه مجموعه شدیم که میگیم بهش خانواده بهش میگیم.
ام، شرایطی داریم که زندگی که داریم سعی میکنیم زندگی رو درک کنیم و اشتباه تعبیرش میکنیم. و یکی از دلایلی که ما خوشبینی رو از دست میدیم، اون اتاش بالاش رو از دست میدیم که احساس کنیم همه چی خوبه، همه چی خوب پیش میره، من به این جهان تعلق دارم، به خاطر اینکه تحت فشار قرار میگیریم و میخوایم که زندگیمون به یه شکل به خصوصی اتفاق بیفته و متوجه نیستیم که ما با آدم‌های دیگه توی یه سفری هستیم و با هم داریم خلق میکنیم و و اینجا لازمه که ما اصل خودمون و حقیقت خودمون رو پیدا کنیم. تتا هیلینگ همین کار رو میکنه، کمک میکنه که شما اون قطعات خیلی لیست تریلیون ها قطعه اطلاعات رو درک بکنید و شما اینطوری آتوپایلوت رو خاموش میکنین، میرین درونتون و با ریشه یابی پیدا میکنین چه اتفاقی داره میفته و انرژی ها رو تغییر میدین و یاد میگیرین چطوری ارتباط بهتری برقرار کنین با همه انرژی های دور و براتون. ما توی این کلاس ها بهتون یاد میدیم که چطوری با همه جهان دور و براتون ارتباط برقرار کنین و باهاش هم افزایی داشته باشین. اگه شما خوشبین نباشید فکر میکنین تتا هیلینگ شاید حقیقی نیست، اتفاق نمیافته. ولی مسئله اینه که ما لازمه که درک کنیم فشارهایی که بهمون وارد میشه معنیش چیه و انقدر بدبین نباشیم که به یه شرایطی نگاه کنیم و ببینیم کجاش رو میتونیم تغییر بدیم. وقتی من بچه بودم، کوچیک بودم، از یه خانواده‌ای زندگی می‌کردم. خانواده من یه خانواده‌ای که بسیار بدبین و منفی. هیچ وقت خانواده من به شکل خوشبین و مثبتی به هیچی نگاه نمی‌کردن. مثلا فکر کنیم مثلا داریم تمیز می‌کنیم، همه چیزی باید تمیز می‌شد، باید همه چیز سفید می بود، فرشا سفید بود، وسایلمون سفید بود، دیوارامون سفید بود و پدر مادر من همیشه به اون کارهایی که ما انجام میدادیم نگاه نمیکردن، به اون چیزهایی که انجام نمیدادیم نگاه میکردن. به خاطر همین ما همش سخت زندگی کردیم که هیچی کثیف نشه. همیشه فکر ما این بود که ممکنه یه اتفاق بدی بیفته، یه بچه‌ای بیاد خونمون رو کثیف کنه. همش داستانمون اگه حالا این اتفاق بیفته چی کار کنیم بوده و این واسه من خیلی مشخصه که خوشبین بودن و مثبت بودن کمک میکنه که شما همه چی با جادوی زندگی با یه آگاهی بهتر بهش نگاه کنید و وقتی که همش بدبینی هستیم راجع به زندگی، داریم دعوت میکنیم این انرژی رو که خیلی چیزا خوب کار نکنه و پدر مادر من اینطوری هی انرژی هایی که برای ارتعاش پایین تر بودن، منفی بودن رو به زندگی دعوت میکردن، به خاطر اینکه خیلی منتقد بودن، عیبجو بودن. وقتی که وقتی که حالا توی همچین خانواده یه بچه‌ای هست مثل من که خیلی خوشبینه و خوشحاله، اون وقت من نمیتونستم ارتباط برقرار کنم با آدم های خانواده که میخواستن همه چی توی ارتعاش پایین تری باشه. وقت وقتی که میخواین یه چیزی رو به یکی یاد بدین، اینه و مثل ماها که ما با ارتباطمون با آدم های دیگه ارتباط میگیریم که چیزی بهشون یاد بدیم. مثلا توی زمانی که من سربازی میرفتم، م، یه ذهنیتی وجودی داشت که باید برای اینکه به یه چیز مثبتی برسی حتما یه چیز منفی رو تجربه کنی و اینجوری بودش که آدم میتونه خوش خوشبین میتونه آدم باشه، ولی باید این سختی ها رو بکشه و این مهمه که شما ببینین که دارین با خودتون چی کار میکنین.
آیا ما داریم منفی هستیم برای اینکه بتونیم کمالگرا بشیم؟ و لازمه که ما نگاه کنیم ببینیم چطوری داریم جهان پیرامونمون رو برای خودمون حل و فصل میکنیم. ما انتخاب میکنیم انرژیایی که دریافت میکنیم ما دریافت بکنیم و میتونیم انتخاب کنیم که با عشق و شادی و هیجان پیش بریم، و یا اینکه میتونیم ببینیم که آدمای دیگه چه انرژی رو دارن دریافت میکنن و چه انرژی رو باهاشون باش جلو میرن و همون کاری که اونا میکنن رو بکنیم. ولی اینطوری داریم از زندگیمون رو انگار میدیم به یکی دیگه و اینطوری داریم مفهوم زندگی رو از زندگیتون در میاریم و و فکر میکنن، خیلی از آدم فکر میکنن این حقیقته که همه چی سخته، حقیقت اینه که همه چی مشکله. میدونم خیلی اتفاقای وحشتناکی تو زندگیمون توی جهان پیرامونمون داره میفته، ولی کلی چیزای خوب هم هست، داستانهای خیلی خوبی، آدمایی که دارن به هم کمک میکنن و ما اینا رو نمیشنویم از جاهای مختلف دنیا. و شما میتونیم بریم هر روز بریم بیرون و خودتون باشین و به آدمای دیگه کمک کنین. و خیلی به ما میگن که این همه اتفاقای بد داره تو زندگی میفته، شما چطور این حرفا رو میزنی؟ و واقعیت اینه که انرژی همش داره تغییر میکنه. ما ما داریم، اگه شما بدونین تاریخ، و ما الان داریم توی با ترین زمان تاریخ بشر زندگی میکنیم. میدونستین اینو؟ هیچ وقت نگاه کنید خودتون رو، هر روز داره این قضیه بهتر میشه، به لحاظ آمار هر روز داره که جهان ما با میشه. به خاطر اینکه مثلا اولش وقتی اقوام هنوز کشور نشده بودن همش با هم دیگه می جنگیدن، همش جنگ بود روی سیاره زمین. اگه شما به آمار نگاه کنی ما آره میشنویم این اتفاقا داره میفته، اون اتفاق میفته و خیلی داریم توجه میکنیم، به خاطر اینکه ما میتونیم اطلاعات رو به هم سریعتر تو این زمان سیارمون منتقل کنیم. و اون چیزی که توی آگاهی جمعی هی میاد ارتعاش های پایینه که باعث بشه آدم ها بترسن و با ترس عکس العمل نشون بدن و اینطوری با ذهنیت های ترس زندگی کنن و اون وقت تبلیغات بتونه روشون تاثیر بذاره. و وقتی که شما درک کنید که اتفاقایی که میفته قسمتی از واقعیت الان زمینه و انتخاب کنین با انرژیتون چیکار کنین، انرژیتون رو به شکل مثبت ازش استفاده کنین، اون وقت تاثیرگذار خواهیم بود. شما شما میتونین هنوز این خوشبینی رو داشته باشین که به خودتون اجازه بدین که فکر کنین که همه شرایط ها میتونه تغییر کنه. اجازه میدین دانلودتون کنیم که بهتون نشون بدیم که شما میدونین کی ممکنه و امنه که بتونین تاثیرگذار باشین و مثبت و خوشبین باشین هر موقعی که میخواین. میخوایم بله بگیم؟ میخوایم ببینیم. ما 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 وقتی که اینطوری انتخاب میکنیم ارتعاش هایی که دور و برمونه رو متفاوت تجربه میکنیم و و میدونیم اون وقت که یه راهی هست که پیش بریم، به همین دلیل اینجا قرار گرفتیم تو این جهان، به خاطر اینکه میخوایم خودمون رو رشد بدیم، مستر کنیم و با آدمای دیگه ارتباطی برقرار کنیم که مثبته. شما میتونی خودتون باشین به لحاظ ارتعاشی، یعنی که شما بدونید چقدر قدرتمندین، اینکه بفهمید که چقدر شما مهمی، این خوشبینیه. بدونید شما، اینکه شما بدونید چقدر مهمین خوشبینیه و اینطوری شما میتونید ارتعاشتون رو بالا ببرین و بعد اینطوری با هم ارتباط برقرار میکنیم و میفهمیم که چقدر ما ذهنیتمون مهمه، به خاطر اینکه با ذهنیت خوشبین
آدم‌هایی رو به خودمون جذب می‌کنیم که مثل ما فکر می‌کنن و اونا میان بهمون میگن تو تنها نیستی، منم همین حسای خوبو دارم و اینطوری درک می‌کنیم که ما خاص هستیم و در عین حال آدم‌هایی که شبیه ما هستن هم وجود دارن با این توانایی‌ها. ما میتونیم به یه شرایطی نگاه کنیم ما خیلی برامون غیر قابل تحمل به نظر بیاد. بهتون یه مثال میدم. چند ساله از زندگی رو توی زندگی خودم، توی یه چند سالی از زندگی جاشوا، توی حدود 3 سال یا شاید 4 سال، پدرم فلج شده بود، پدر بزرگم فوت شده بود، مادرم هم سرطان داشت. اگه مثلا و اگه بیایم این 3 سال 4 سال 7 سال بکنیم، وقتی که زنم من با یه چکش دنبالم میدوید و میگفت پسرت اجازه دیگه به چخ ببینی و این اون زمانیه که اه، اه، این زمانی بودش که هر کی تو زندگی من داشت یه تصمیمی میگرفت. میدونیم پدر بزرگ من داشت میمرد و من دلم میخواست که یه اتفاق خوب بیفته و زنده بمونه و پدر بزرگ من اینجوری بودش که یکی بهش گفتش که تو خیلی زندگی خوبی کردی میتونی بمیری و اون همینو انتخاب کرد و گفتش که آره من زندگی خوبی داشتم و حالا میتونم برم دیگه از این زندگی. میدونی به خاطر اینکه بچه هاش همه اوکی بودن، زنش یه جوری بودش که ازش نگهداری میشد و خب حالا میخواست دیگه بره. ولی میخوام اینو بگم که من و پدر بزرگم 2 مدل خوشبینی کاملا متفاوت رو داشتیم. پدر بزرگمی که داشت میمود براش این بود که این عالیه و واسه من خوشبینی این بود که من امیدوارم پدر بزرگم زنده بمونه که من م، داشته باشمش. هر کدوممون برامون چیزی که مهم بود متفاوت بود و این زندگی باعث شده بود که من و پدر بزرگم همدیگر رو بتونیم پیدا کنیم و بشناسیم تو این زندگی. و این ارتباطی که من و پدر بزرگم با هم دیگه داشتیم هنوز هست، با اینکه فوت شده هم میتونم باش ارتباط برقرار کنم و صحبت بکنم. بعضی بعضی ممکنه که بحث کنن که آیا اون انرژی اون آدم وجود داره درونمه یا بیرونمه، اون اصلا مهم نیست. مهم اینه که ما این ارتباط رو داریم و وقتی که به شرایط زندگیمون برمیگردیم نگاه میکنیم میفهمیم که همیشه در حال یاد گرفتن بودیم و شاید بعضی وقتا حتی اشتباه کردیم. اشتباه چیه؟ اشتباه زمانیه که ما همه چی رو بدونیم و یه کاری میکنیم که اشتباه، یه کاری که متفاوته. ولی ما همیشه همه چیز رو نمیدونیم، ما داریم یاد میگیریم. ما اومدیم اینجا تا یاد بگیریم، تا رشد کنیم. ما اومدیم اینجا که توی این انرژی قدم بذاریم و یاد بگیریم که چطوری جهان رو ببینیم، چطوری با جهان ارتباط برقرار کنیم. ممکنه که یه شرایطی باشه دور و برتون، شما بتونید انتخاب کنین که یه جوری باش برخورد کنین که خیلی براتون غیر قابل تحمل باشه، یا اینکه میتونین انتخاب کنین که ارتعاشای بالاتری رو توش پیدا کنین و انتخاب کنین چه انرژی رو به جهان میدین و درک کنین که اون انرژی که دارین ازش باش ارتباط میگیرین و توی جهان میذارین داره زندگیتون رو خلق میکنن. شما میتونین هر شرایطی رو به یه جنگ تبدیل بکنین یا نه. قضیه درست بودن و غلط بودن نیست. قضیه اینه که ما با چه انرژی پیش میریم.
بدبینی نیست که آدم به حقیقت یه شرایطی نگاه کنه، بفهمه حقیقت و حقیقت اون واقعیت چیه. ولی گرفتن، درک کردن اون انرژی و انتخاب کردن که میخوام با این انرژی چی کار کنم، اونجا خوشبینی لازمه. که اینکه من میخوام انرژی رو به چی تبدیل کنم خوشبینی میخواد. ممکنه هر کسی خوشبینی رو یه شکل متفاوتی استفاده کنه. شما شما همه قسمت‌های وجودتون دارن با همدیگه ارتباط برقرار میکنن. میتونین انتخاب کنین با چه انرژی این ارتباط درونی رو داشته باشین. میتونین شوق انتخاب کنین، میتونین عشق انتخاب کنین، میتونین نعمت انتخاب کنین. ما در همه جا همه چی نعمت وجود داره. یکی میگه نه، میدونین فراوانی یعنی ما همه چی داریم، هم خوشبینی میتونیم انتخاب کنیم، هم بدبینی رو. و هم تو همه چی نعمت هست. و وقتی من میگم فراوانی، تو ذهن آدمای مختلف چیزای مختلف میاد و شما باید انتخاب کنیم برای شما چه معنی داره توی سفری که روی زمین هستیم. آدما انتخاب میکنن فراوانی و نعمت یعنی چی براشون. از از خودتون حالا اول بفهمین نعمت برای شما چیه، فراوانی برای شما چیه، و بعد از خودتون بپرسین چرا این معنی رو برای من داره. شما یک عالمه قطعات اطلاعات، تریلیون ها قطعات اطلاعات رو دارین پروسس میکنین که بگین فراوانی یعنی این برای من. میدین این اطلاعات میتونه تو درون خودش کینه، خشم و حسای منفی هم داشته باشه، اونم به صورت فراوانی. بعد ولی ما سوال کنیم چرا من الان مثلا این تعامل تو زندگی من هست، چرا من الان احساس میکنم به هم فشاره، و بعد اینکه نه فقط چرا، و بعد اینکه چجوری داره به من خدمت میکنه این چیزا، چجوری داره به من کمک میکنه. وقتی شما پیش میرین از هر شرایطی به شرایط دیگه، به خاطر اینکه ما یک فیزیک بعد سومی داریم، زمان یک حرکته و میتونیم توش برگردیم و به زمانهای گذشته نگاه کنیم و تغییر بدیم انرژی رو و بعد ببینیم تو آینده چه تأثیری میذاره. ولی توی این لحظه، توی این تعامل فیزیکی که رو زمین داریم، این جایی که الان هستیم. ولی 10 دقیقه دیگه کاملا متفاوت میشه. 10 دقیقه دیگه تمام اون تعامل درونی شما متفاوته. ش- شما اصلا ممکنه برگردین توی تختتون بخواین یه چند ساعت دیگه بخوابین. ممکنه. و اینکه ما اینجا الان نصف شب هستیم بچه ها. توی این لحظه م، توی هر, توی هر لحظه، اون لحظه همه چیزایی که میتونه رو داره به ما میده و شعر و درک ارتعاشات دانش آگاهیه و ما از این آگاهی استفاده میکنیم برای اینکه پیش بریم. و شما لازمه که بدونیم با چه انرژی دارین خلق میکنیم. اگه یه چیز بدی داره اتفاق میفته، اگه نمیخواین دوباره اتفاق بیفته، نذارین انرژیش تمام افکارتون رو بگیره، بلکه به این نگاه کنین که چطوری تغییرش بدین و به آینده برین. و وقتی یه چیز خوب اتفاق میفته، لازمه شما بدونین چطوری اون اتفاق افتاده، افکاری که باشون اونو تونستی خلق کنین درک کنین و دوباره بیشتر ازش خلق کنین. بعضی از ستایلرها که اول کارشونه، ما اینو همیشه ازشون سوال میکنیم میخوای چی کار کنی بعد از اینکه همه چیزایی که آشکارسازی کردی و گرفتی. شما برای اینکه میدونین خیلی آدما اینطوری پروگرام شدن که برسن به یک لحظه تو زندگیشون که فراوانی رو تجربه میکنن، همه فراوانی که میخوان، و ذهنشون میگه که خب من این شکلی اگه بشه زندگیم به اون فراوانی رسیدم.
به خاطر اینکه بیشتر از این بلد نیستم. ما داشتیم راجع به دو روز پیش صحبت میکردیم. یکی از دوستای خیلی خیلی خوب من که کوچه میگفتش که من همه رو یه جوری کوچ میکنم که خودم دوست دارم یکی منو کوچ بکنه. و من گفتم اوکی، ولی چرا اینطوری محدود میکنی آدما رو؟ و اون متوجه نمیشد من چی دارم بهش میگم. و من گفتم اونها آدم ها تو نیستن. اگه شما همه آدم رو اونجوری که خودت میخوای کوچ بشی کوچ میکنی، یعنی فکر میکنی که نمیدونی که اونا هر کدوم میتونن سریعتر کاری که تو میخوای رو انجام بدن یا حتی آرومتر. تو فکر میکنی اونا نسخه های تو هن. و میدونین ما خیلی وقتا همینطوری محدود میشیم، به خاطر اینکه آدما آشکارسازیشون فراتر از یه جایی نمیره و کمک نمیکنن به این فکر نمیکنن که شما فکر، یعنی ماها به این فکر نمیکنیم که بعد از اینکه همه این چیزها رو آشکارسازی کردیم بعدش چی میخوایم آشکارسازی کنیم. بلد نیستیم که هی در ارتباط باشیم با این عشق که بتونیم هی بگیم خب بعدش چه اتفاقی میافته. میتونیم اینجوری فکر کنیم که این اتفاق الان، این چیزایی که میخوایم آشکارسازی کنیم توی یه هفته چند ماه و بعد چند سال اتفاق میافته. بیشتر از اون میبینیم. هر روز صبح بیدار میشیم، هر شب میریم میخوابیم و همینه داستان زندگی. و گوش میکنیم به اینکه دنیا به ما، جهان به ما میگه که اون چیزی که ممکنه توی یه روز یا یه لحظه چیه. من با دوستم رفته بودم بیرون که انقدر از من قدش بلندتره و با هم دیگه بسکتبال بازی میکنیم. اون توپو گرفته بالا، فکر میکنه من نمیتونم به اونجا بپرم و هر دفعه با هم بازی میکنیم من فراتر از اون میرم و میگیرم توپو. و اینکه من این فکر رو نمیکنم، من فکر نمیکنم اون چون توپو بالا گرفته من نمیتونم بهش برسم. شما خوشبینی یعنی که بتونین خودتون توی فضایی نگه دارین که میدونین که میتونین سریع به اون چیزایی که میخواین برسین. بعضی از تتا هیلرها یه چیزایی رو که میخواستن توی سالها خلق کنن توی 3 تا آخر هفته بعد از کلاساشون خلق کردن. من امیدوارم شما من امیدوارم که شماها خیلی سریع بتونین برسین به چیزهایی که میخواین و بعد چیزهای دیگه ای رو راجبش فکر کنین و پیدا کنین که میتونین بهش برسین. ما میخوایم که شما به این رشدتون ادامه بدین و احساس کنین که متعلقین به این جهان. خوشبینی یعنی که شما بدونین که ابزارهایی که لازمه رو دارین که تو این لحظه اون چیزی که خوبه و ارتعاش بالا داره رو خلق کنین، به جای اینکه مجبور باشین که به این لحظه اجازه بدین که جلوی شما رو بگیره که نفهمین که چقدر فوق‌العاده این. قشنگ فکر می‌کنید که چجوری در ارتباط با آدمایی که دور و براتون منفی‌ان مثبت بمونین. میدونین چرا سخته؟ بخاطر اینکه شما تاییدشون رو میخواین، پذیرش و عشقشون رو میخواین و اینجوری ما خودمون رو قربانی میکنیم که تایید آدمای دیگر رو بگیریم. ما میدونیم ما خیلی وقتا داریم این کاری که میکنیم و انجام میدیم و آدمایی میان که ما رو دوست ندارن. خیلی وقتا این اتفاق میفته با آدمایی که کار میکنیم و خیلی آدمایی هستن که ناراحت میشن از اینکه ما چرا موفقیم و اینقدر ارتباط داریم با آدم. مثلا برادر رینا اومد به ما کمک کنه و خواستش مدیریت کنه یه قسمتی رو و عصبانی شده بود چرا آدم ها بهش پاسخ نمیدن، همش میخوان با ما ارتباط بگیرن.
و هی به همون میگه شما هم دارین این کار با من میکنین. و من بهش میگفتم که نه، ما داریم این کار رو نمی کنیم. شماها دارین الان به من گوش میکنین. ببینیم شما دارین به من گوش میدین، ولی من نمیتونم یه کاری کنم که شما زندگی رو، جهان رو یه شکل دیگه ببینین. هر کسی انتخاب میکنه دنیا رو چه شکلی ببینه. شما لازم برین تو قلبتون که ببینین چه جوری میخواین دنیا رو ببینین. من میتونم این ارتعاش رو بهتون بفرستم، ولی این انتخاب شماست که چه جوری دنیا رو میبینین. میدونین و در هر حال من قراره که خودم باشم. بعضی انتخاب کردن، بعضی انتخاب میکنن که یه کارهایی رو برای آدمای دیگه بکنن، و اگه ما داریم برای دیگران خدمتی که میکنیم از جای عشق باشه، از جایگاه عشق باشه، خیلی ساده است، خیلی راحته. اینجوری نیستش که من یه توقع دارم که حالا چون به تو یه لیوان آب دادم تو باید 3 تا لیوان آب به من بدی و اون کار خوب رو به من یه جوری برگردونی حداقل. میدونی قضیه اینه که تو آب میخواستی، منم تو اون جایی بودم که میتونستم به تو یه لیوان آب بدم. نباید توقع وجود داشته باشه. هر چیزی که ما توی جهان میذاریم برمیگرده، به خاطر همیش توقعی لازم نیست که وجود داشته باشه. آدم‌ها زندگی خودشون رو از طریق توانایی‌ها و دیدگاه‌های خودشون نقش می‌بندن. می‌دونی آدم‌ها با اون ارتعاشایی که باهاش عادت دارن زندگی می‌کنن. وقتی که یه وقت به چالش بکشونشون خشمگین ممکنه بشن. میخوان به ثابت بکنن که این ذهنیت من تنها ذهنیتی که تو جهان کار میکنه. خب میدونین ذهنیت های فرهنگی هم جوریه و این برای آدم های مختلف براشون کار میکنه. و ممکنه که شما انتخاب کنید که یه ذهنیتی براتون کار نکنه، مثل رینا که ذهنیت خانواده‌اش براش کار نمیکرد. و رینا انتخاب کرده که نمیخواد اینجوری باشه. و بعضی وقتا رینا اینجوری میشه که چجوری فکرشون عوض کنم، چیکار کنم بفهمم. اون نمیتونم این کار بکنم چون اونا انتخاب دارن. آیا میخوان منو ببینن همون جوری که هستم، و یا اینکه میخوان همون جوری که فکر میکنن زندگی کنم. وقتی که ارتعاشتون تغییر میکنه و شما حقیقتتون بیشتر میاد توی ارتعاشتون و نزدیک میشین به عشق بدون شرط، بیشتر اینطوری که خودتون رو مستر میکنین، یه انرژی محافظت کننده دور و بر خودتون میذارین که انرژی های منفی رو میگیره و تغییر میده و میفرسته به آدما. و شما میبینین که این لحظه اینجا که همه دور هم جمع شدیم یک هدیه است. این یه هدیه است که توی تایم زون های مختلف شروع شده. واسه من واسه من این هدیه 44 سال دیگه، 44 سال قبل وقتی متولد شدم شروع شد. واسه بعضیاتون 19 سال پیش، واسه بعضیاتون 33 سال پیش. این هدیه است زندگی. و و بعد هممون کلی چه داستانای مختلف داشتیم تا رسیدیم به این لحظه، اینجایی که داریم با همین لحظه رو قسمت میکنیم، با هم دیگه اطلاعات قسمت میکنیم، اسمایی که نوشتین من میبینم، پشت بکرانداتون رو میبینم، صورتاتون رو میبینم. بعضیاتون خب رویاتون خاموشه. و هممون داریم انتخاب میکنیم که چه انرژی رو تو این لحظه بیاریم. و بعد میریم توی لحظات بعدی زندگیتون. این که شما پیش میرین مطمئنا
گارانتی شده است. و جسمای فیزیکی و جسم فیزیکیمون هم به یه لحظه میرسه که دیگه نخواد اینجا باشه. البته اینم داره تغییر میکنه، اون اوریج زندگی که سالهایی که آدم ها زندگی میکنن هم هی داره بیشتر میشه و بعد دوباره یه لحظات دیگه و لحظات دیگه. بدبینی یعنی که آدم فکر کنه این لحظه بدترین لحظه است و همه چی اتفاقای بد میافته. بدبینی زمانیه که ما داریم با اون حسای منفی خلق میکنیم و باشون پیش میریم. و اگه چی میشد اگه که ما انتخاب میکردیم که یه ارتعاشای بالاتری رو انتخاب کنیم و باش خلق کنیم؟ اگه ما مثلا توی یه لحظه ناراحتیم یا عصبانیم، معنیش این نیست که بدبینیم، معنیش اینه که یه لحظه حس منفی داریم. من, من بعضی وقتا غمگین بودن رو دوست دارم. من دیروز احساس غمگینی میکردم، داشتم یه فیلم میدیدم، خیلی هم عالی بود. به نظر من جادویی بود. فیلمی بود راجع به یه کسی که پذیرفتنش به عنوانی که متفاوته و به خاطر همین یه رهبر خیلی خفن شده بود. برای من شاد بود این فیلم، به خاطر همین گریه کردم چون خوشحال بودم، ولی من غمگین بودم. من خوشحال بودم به خاطر اینکه توی فیلم این آقای پیدا کرد کی بود، فهمید کیه، بالاخره فهمید که چیه. من به نظرم این خیلی لحظه شادی بود. چیزی که منو غمگین کرد این بود که خیلی آدمای زیادی توی دنیا هستن با زبون‌های مختلف، شکل‌های مختلف، اینا که این فرصت رو ندارن که بفهمن چقدر مهمن، چقدر ارزشمندن. و وقتی که ما می‌بینیم که چقدر مهم و قدرتمند هستیم به عنوان یه انسان، اون وقت باید متوجه اون وقت میخوایم که بفهمیم کی هستیم و میخوایم حقیقتمون رو بدرخشونیم توی دنیا و این چیز مهمیه توی جهان ما. و این صحبتی که ما توی تتا هیلینگ داریم و میخوایم توی تتا هیلینگ یاد بگیریم که ما چجوری با این انرژی بالاتر کار کنیم. اسم فیلمم گفتن ولی من نفهمیدم. ام، کارگردانش یکی از کارگردان خیلی مورد علاقه جاشوا. کارگردان همیشه خیلی تاثیرگذاره با طنز خیلی قشنگ که متوجه بشه آدم که راه آدم چیه، چی دوست داره آدم. اینا خیلی چیزای خوبیه که آدم پیدا کنه و تو خودش متعادل کنه. امیدوارم که همچون که داریم پیش میریم تا ماه دیگه شما ببینید که داریم پیش میریم، بیایم میگه مراقبه انجام بدیم که شما این پیشرفتتون رو ببینید و یه کمی هم آشکارسازی کنیم با هم دیگه. اوکی، یه چشاتون رو ببندین، یه نفس هم بکشین، بذارین انرژی از کف پاتون بیاد بالا، بیاد بالای سرتون و توی این حباب نورانی خودتون رو ببینین. در حال از آسمون رد بشین، از جهان رد بشین، از لایه های نورانی رد بشین. حالا میرسیم به یک مایع ژله‌ای میرسیم، ازش رد شین. یه توجه نکنیم به رنگایی که توشه، توجه کنیم به این نور سفید مو کننده که در انتهای ماده ژله‌ای بهش میرسیم. انقدر بریم تا برسیم به این نور سفید مو کننده. حالا وارد این نور سفید بشیم، بیشتر بیشتر وارد این نور سفید مو کننده بشیم. حالا که اینجا تشخیص بدین که این انرژی وقتی وارد شما داره میشه چه حسی داره و اینجا درخواست کنید که بتونید زندگیتون رو ببینید
که بتونین ارتباط برقرار کنین با این عشق و توانایی و قدرت و ارتباطتون رو با این عشق ببینین و بتونین به این ارتعاش بالا وصل بمونین. متشکرم. انجام شد. حالا برگردین پایین. تو همون بالا ببینین جهانتون و زندگیتون رو ببینین که از این ببینین میرین و چجوری پیش میرین توی زندگیتون. با حقیقت آدم‌های دیگه هم برخورد میکنین ولی شما رو منحرف نمیکنه، حواستون رو پرت نمیکنه از اینکه تو این انرژی باشین و خودتون رو مستر کنین تو این ارتعاش بالا. روزتون رو ببینین تو این ارتعاش بالا، ماهتون رو، سالتون رو ببینین که این انرژی مستر کردن حقیقت خودتون رو دارین باش کار میکنین. اگه یه احساس میکنین دیدن قضیه سخته یا آدمایی تو ذهنتون میاد که احساس میکنین جلوتون رو میگیره، اینجا یعنی باید ریشه یابی انجام بدین برای خودتون که بتونین تغییر بدین اینو. وقتی که تموم شد مراقبتون تو این نور سفید مورمور کننده، یه نفس عمیق بکشین و چشماتون رو باز کنین. خیلی ممنونیم از تمام مترجمه‌هایی که اینجا بودن که کمکمون می‌کردن و همه شماها که اینجا بودید. ما همیشه دوست داریم